سلام و درود خدمت همه شما رفقا. اینجا جایی نیست جز چنل راز، منم کسی نیستم جز فراز. امیدوارم که برقرار باشی. از خدا میخوام خیر و برکت و طوری توی زندگیت وارد کنه که شگفت زده بشی. خدا واسط بسازه از جایی، توسط کسی، توسط اتفاقی که متعجب بشی از حکمتش، که یه روزی یه جایی برای یه بنده دیگهش تو تعریف کنی که اونم باورش بشه که میتونه اتفاقاتی توی زندگی رخ بده که آدمو به حرکت واداره. یه همچین حال خوبی رو برای تک تکتون از خدا میخوام. الهی آمین. دیگه همتون میدونید توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و تلاشم اینه که تو دل کلام حافظ پیامی رو به گوشت برسونم که برات چاره گشا باشه، بتونه یه جای ذهن تو قلقلک بده. سعی میکنم قلاب بشه یه گوشه ذهنت که توی اون بزنگاه هایی که اتفاقی برات رخ میده یاد اون جمله حافظ بیفتی، یاد اون پیام حافظ بیفتی و یه کمی دلت آروم بگیره. تنها هدفم همینه، چیزی بیشتر از این نه انتظار دارم نه میدونم شدنیه. اینو میدونم که دنیا در حال گذره و من و تو چه خوب چه بد هر روز در حال تغییر کردنیم. چقدر خوبه که این تغییر این باشه که هر روز تبدیل به یک نسخه بهتر خودمون بشیم، نگرشمون به زندگی متفاوت تر باشه و رو به کمال بخوایم پیش بریم. الهی آمین. زیاده گویی نمی کنم، قراره که چند ثانیه سکوت کنم تا تو رفیق جان بتونی تمرکز کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر نیت کردی و آماده ای بریم سراغ پیام امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. ز گریه مردم چشمم نشسته در خون است، ببین که در طلبت حال مردمان چون است. به یاد لعل تو چشم مست میگونت، ز جام غم می لعلی که میخورم خون است. ز مشرق سر کو آفتاب طلعت تو، اگر طلوع کند طالعم همایون است. حکایت لب شیرین کلام فرهاد است، شکنجه طره لیلی مقام مجنون است. دلم بجو که قدت همچو سرو دلجوی است، سخن بگو که کلامت لطیف و موزون است. ز دور باده به جان راحتی رسان ساقی، که رنج خاطرم از جور دور گردون است. از آن دمی که ز چشمم برفت رود عزیز، کنار دامن من همچو رود جیحون است. چگونه شاد شود اندرون غمگینم، به اختیار که از اختیار بیرون است. ز بی خودی طلب یار می کند حافظ، چو مفلسی که طلبکار گنج قارون است. بریم با هم سراغ تاریخچه و تعبیر و تفسیر ابیات و البته پیام امروز این غزل برای من و تو. غزل 54 حافظ بدون ایهام و به صورت یک وجهی در فراق و دوری سروده شده. ای دل غافل، ای دل غافل. به نظر میرسه که حافظ هیچ روزنه امیدی نمیبینه.
برای اینکه بخواد به معشوق خودش برسه و با این غزل داره از چرخ زمونه و قضای آسمون ناله میکنه و شکوه به جا میاره. با این حال میگه اگر آفتاب چهره یار طلوع کنه بخت و اقبالش همایون میشه. و البته که اگر قرار بود صحبت از امید توی این غزل نباشه، خودم برام سخت بود که همچنان پر انرژی بخوام این پیامو برات ادامه بدم. در انتها خیلی ریز میگه که البته امیدوارم، ولی گلو شکوه امونشو بریده. توی بیت اول این توضیح رو بدم که میگه ز گریه مردم چشمم غرق در خون است، ببین که در طلبت حال مردمان چون است. میگه از شدت گریه این مردم چشمم، منظورش مردمکه، میگه از شدت گریه مردمک چشمم به خون نشسته، یعنی غرق خون شده. حال ببین که در طلب تو حال مردم چگونه است، یعنی هر کسی که طالب داشتن تو باشه باید خون دلها بخوره تا به وصالت دست پیدا کنه. یک تمثیل بی‌مثال داره توی بیت دوم، میگه به یاد لعل تو و چشم مست میگونت، ز جام غم می لعلی که میخورم خون است. میگه انقدر که گرفتار حال بدی تو هستم و در بند و اسارت غم تو فرو رفتم، میگه این جام شرابی که دارم میخورم این واقعا شرابه یا خون دله، هر دوش سرخه و به خاطر همرنگ بودنش اینو مثال زده. در ادامهش میگه ز دور باده به جان راحتی رسان ساقی، که رنج خاطرم از جور دور گردون است. میگه فقط با می میتونم این رنجو تحمل کنم و این حالی که چرخ زمون برام ساخته برام قابل تحمل میشه با شفای دست ساقی. چگونه شاد شود اندرون غمگینم به اختیار که از اختیار بیرون است. دل غمگینم میگه اصلا دست خودش نیست که بخواد حق انتخابی داشته باشه که شاد باشه یا نباشه. و اما پیامی که برای امروز من و تو داره، امروزی که داری این پیامو میبینی و میشنوی، میگه به نظر میرسه که دلخوری به وجود اومده، اتفاقی رخ داده که غمگینی، شرایط برات سخت شده و دچار گرفتاری شدی. میگه با این حال بدون که خورشید خوبی ها در حال طلوع کردنه و اتفاقات مبارک بهت نزدیک. چرا؟ در ابتدای پیام فقط صحبت از ناراحتی و غم فراق یار کردیم، در صورتی که در زندگی چند وجهی ما بخش احساسات، بخش عشق و محبت که جزو نیازهای هر فرده یک وجه از زندگیه. میگه انقدر غرق این ماجرا شدی که از بقیه جهات یکم غافلی، اصلا متوجه اتفاقات بزرگی که در کنارت داره رخ میده نیستی. میگه خوبی ها، خورشید خوبی ها در حال طلوع کردنه و اتفاقات مبارک به شدت بهت نزدیکه، اتفاقاتی که باعث سعادتمندی تو میشه.
درسته که سختی‌های زیادی کشیدی، اما به زودی رخدادهای خوب اتفاق میفته و بخت و اقبال بهت روی میاره. چقدر خوبه که این مهارت رو داشته باشیم، لحن کلام رو شیواتر کنیم و همونجور هم که حافظ در انتهای غزلش به این نکته اشاره میکنه که البته با تمام این ماجراهایی که گفتم ولی امید دارم که روزی طلوع کنه خورشید رخ یار و با حضور همچین اتفاقی در زندگی تو هم بدون که خاطرات تلخ پاک میشه. کاری که باید انجام بدی کاریه که دلت بهت میگه. منفعت زیادی در انجام نیتی که داری هست، پس انجامش بده. اطمینان داشته باش که از گوش دادن به حرف دلت پشیمون نمیشی. نکته خیلی مهمی که تو دل پیام هست و چقدر بجاست گفتنش برای این روزهای زندگی دیجیتالی من و تو، اینه که خیال پردازی بیهوده و بلند پروازی که 2 عامله که انسان از واقعیت دور میکنه رو بتونی مدیریت کنی. موقعی که دیدی غرق این گوشی میشیم، غرق این سایران میشیم، قبلا بازم گفتم و چقدر بجاست تکرارش، این که چقدر راحت میایم ظاهر زندگی دیگران رو با باطن خودمون مقایسه میکنیم، چقدر راحت دور میشیم از واقعیت خودمون. یک گوشی چند سانتیمتری تو دستمونه، با اسکرول کردن یه دونه انگشتش هست از توی این ویدیو میریم تو ویدیوهای بعدی، ویدیوهایی که همه اکثرا جنبه تبلیغاتی داره و خیلی ها یا دارن محصولشون رو میفروشن یا دارن خدماتشون رو معرفی میکنن یا برای سرگرمی، برای ویو خوردن میان ویدیوهایی رو در لوکیشن هایی ضبط میکنن و ثبت میکنن که شاید کل اون سناریو 10 ثانیه 20 ثانیه 30 ثانیه باشه و چه بسا همین 10-20 ثانیه دیدنش توی ذهن من و تو چه آشوبی به پا میکنه. چقدر فعالیت های روزانه خودمون دیگه به چشممون کم میاد. شخصی رو میبینی پشت فرمون یک ماشین لاکچری نشسته و تو فوری میری تو دل قضاوت ها، میری تو دل مقایسه ها. طرف میاد از بهترین لحظه خودش که شاید توی 1 ماه اخیر زندگیش 1 بار واسهشون فرصت پیش اومده یک عکس میذاره، یک تصویر میذاره و تو فکر میکنی زندگی اون همیشه بر اون رواله و خودتو فراموش میکنی و ناشکری میاد سراغمون. همه اینا رو گفتم چون همه درگیرشونیم، خود منم درگیر این ماجرا هستم، فقط یکم مدیریتش کنیم با هم دیگه یاد بگیریم که به جای ابراز ناامیدی و شکایت اگر میتونیم تلاشمون رو چندین برابر کنیم و بجنگیم. در غیر این صورت از این کار صرف نظر کن از نیتی که داری. اگر توانایی این که تلاشتو نسبت بهش بیشتر نکنی تا بتونی فرصت هایی که قراره واسط پیش بیاد و بیهوده از دست ندی. این بود پیام امروز، به شدت برای خودم بجا و به موقع بود شنیدنش. من ممنون حضور تک تک شما هستم. به واسطه حضور شما و کاری که روزانه انجام میدم، پیامی که داشتم میخوندم قبلا و الان خودم صدای خودم رو میشنوم و برام تأکید میشه. من بابت حضورت توی زندگیم ازت ممنونم. پروردگارا مرا به بزرگی چیزهایی که داده‌ای آگاه کن تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم را بر هم نزند. پروردگارا اگر قرار است بسازیم قدرت ما و اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. پوینده باشی و پایدار.